تو قسمت‌های قبل توضیح دادیم که چطور میتونید تو پروژه‌های مربوط به تصدیح تو حالتی که اطلاعات موجود در واقع دو تا رویه زمینه، یکی رویه اولیه و بعد یه رویه دوم، چطور میتونید توی این حالت‌ها با تشکیل یه باندری و تعیین یه سری پارامترهایی که توضیح داده شد نهایتاً سیستم بیاد این نقشه رو براتون سل بندی کنه و ارتفاعات هر سل رو به دست بیاره و بعد مقادیر کاتوفیل تو هر سل رو و نهایتاً به شما یه سری ریپورت هم به این صورت بده که مقادیر کات والیوم و فیل والیوم اینا چیه و نهایتاً هم خروجی اینا رو توی اکسل فرستادیم. از این قسمت به بعد می‌خوایم توی پروژه‌های تصدیح صحبت بکنیم، اونم تو حالتی که دیگه این دفعه دو تا رویه زمین نیست، یک رویه زمینه و اصطلاحاً یه سری پلتفرم داریم. و منظور از پلتفرم هم یعنی یه سری پلیگون که اینا نشون دهنده حالا یه بیس ارتفاعی هست و میخوایم تو در واقع احجام کاتوفیل رو نسبت به زمین طبیعی توی اون پلتفرم با توجه به اون پلتفرم ها به دست بیاریم. برای این کار من این فایل ماینسفتو رو که فقط نقاط بود اینو مجددا باز میکنم و اول از همه اجازه بدین که ما این رویژن 2 رو که الان اینجا صورتی بود توی مثالای قبل دیدیم، کلا ما اینو بریم تو قسمت تیم رویژنز و هم اینویزیبلش کنیم با این چک باکس، هم غیر فعالش کنیم با این یکی چک باکس و یه ریجنریت هم انجام بدیم که دیگه ما فعلا به اون کاری نداریم. نکته دیگه این که من اینو این فایل رو موقتا سیو کنم. باز به عنوان مثال فرض کنید که ما یه منطقه رو هم در واقع یه پلتفرمی رو هم به این شکل حالا ترسیم کردیم توی فایل دیگه. من به عنوان نمونه میخوام توی این فایل ماینسفتو این فایل رو، یعنی همون فایلی که نشون دادم خدمتتون، اونو بیارم، میام تو منوی ایمپورت و توی قسمت CSD map items سلکت میکنم این فایل ریژن صرف 1 رو. حالا میتونه کاربر تعیین کنه که چه آیتمایی رو میخواد از اون فایل بخونه. من اینجا all items میزنم. این برام تمام این آیتم ها رو آورد، منتها به علت اینکه مختصات اون ریژن نسبت به مختصات کاری که داشتیم میکردیم پرت بود، الان این قسمت این بالا یه نقطه سفید میبینین، این پایین هم یه نقطه سفید. من اگر الان زوم آوت کنم میبینین این اون منطقه مونه، این اون ریژنمون هست. حالا اجازه بدین من اون پلتفرممون رو حالا همینطوری فقط جنبه به عنوان یه مثال من اینو یه ذره بردم اینجا، البته هنوز خیلی دوره، میارمش نزدیکتر و یه کنترل F3 میزنم رو داره یواشاش نزدیک منطقه‌مون میشه. اینجا میذاریم و یه ذرم دستور M رو میزنم برای موو. با کلید کنترل دکمه سمت راست این منوی سلکشن رو باز میکنم مورد پریویوز. حالا فرض کنیم به صورت شماتیک چون میخوام نشون بدم این اون پلتفرمیه که ما میخوایم این دفعه بحث گریدینگ یا تصحیح رو نسبت به این پلتفرم انجام بدیم. حالا البته توضیحاتی هم بعداً راجع به این باندها میدم که این باندها رو هم میشه به نوع دیگه مدل کرد که حالا در واقع به تعریف دیگه نه به عنوان پلتفرم بلکه به عنوان یه مسیر یا راه توی این پلتفرم که اینم یه توضیحاتی راجبش ارائه میکنیم توی این قسمت ها. ما این پلیگونمون هم که البته اینا ترسیم شده بود برای بحث تصحیح بود، اینا رو هم اجازه بدیم من الان سریع بنزم توی لایه به نام باندری. پس من یه لایه جدید درست میکنم و با دستور کنترل او این پویلن رو میگیرم و همشون رو میندازم توی لایه باندری. لایه باندری رو هم موقتا آف میکنم و میتونم ترجیحاً فایلم هم سیو از کنم به ماین 04.
معمولا برای ریدرای صفحه هم یه کنترل افکت میزنیم. من الان کنترل افکت زدم که این صفحه ریدرا شد. زوم این آت و اینا میتونیم بکنیم، ولی به هر حال کنترل افکت هم برای ریدرای صفحه است. فرض کنید پس این در واقع اون پلتفرم ماست. من مثلثا رو هم فعلا بهش نیاز ندارم، میتونم خاموش کنم. رنگ اینها رو هم اجازه بدید من یه مقدار روشن‌تر کنم برای رویژن 1، چون این نقاط رویژن 1 بودن. و توی پرسشنامه آبجکت ستینگز سایز نقاط رو هم 1 میکنم که از اون حالت درشت در بیاد، نقاط این مقدار ریزتر باشه. فرض کنید به عنوان مثال ما میخوایم برای این پلتفرممون الان یه سری ارتفاعات هم تعیین بکنیم و اول اصلا ما اجازه بدیم ببینیم مثلا ارتفاعات این منطقه رو چقدر هست. حالا میتونم یه آن تو منوی آبجکت ستینگ سایز رو دوباره 2 کنم تا این نقاط رو بهتر نشون بده. ببینید این پایین صفحه نمایش یه اسکرول باره که زمانی که شما نقاط تین رو به حالت نمایشی در واقع نمایش بدید اون اسکرول بار هم ظاهر میشه. کار این اسکرول بار اینه که اگه شما روش کلیک بکنین و نشون میده بهتون که چه ارتفاعی رو داره الان اونجا توی نقشه. ببینید توی نقشه الان براتون این قسمت رو زرد کرده بود. وقتی کلیک میکنین مثلا براتون می‌نویسه 1652 به علاوه منهای 5، یعنی از 5 متر کمتر از 1652 و 5 متر بیشتر توی تولرانس 10 متری داره ارتفاعات رو الان برامون نشون میده که اون منطقه هولوش ارتفاع برای مثال 1647 تا 1657. همینطور که حرکت میدین در واقع این براتون نمایش میده که نقاط ارتفاعی مثلا کجاست. الان داخل پلتفرم که میریم ببینیم از هولوش ارتفاعات 1670 حدوداً نقاط زرد رنگ شد، بعد تا 1677 1680 هولوش 16 پس 70 تا 1680. ما میتونیم فرض کنیم که پلتفرم ما الان ارتفاعش در واقع ارتفاع زمین زیرش بین 1670 تا 1680 و ما یه ارتفاعاتی تو همون قسمت ها میخوایم حالا به عنوان مثال براش تعیین کنیم. این کاربرد این اسلاید در واقع اسلایدر این زیره که میتونید حرکت کنید و دقت کنید که اگر روی این اسلایدر موقع کلید شیفت رو بگیرید و دکمه سمت راست ماوس رو بزنین میتونید اسلاید تولرانس رو تعریف کنید که مثلا الان 5 متر، یعنی به علاوه منهای 5 متر ارتفاعات رو نشون بده. شما مثلا میتونید اینو بذارید الان برای مثال 10 متر و حالا وقتی که حرکت میدین این براتون به علاوه منهای 10 متر، یعنی همیشه داره اختلاف ارتفاع 20 متر رو برای نقاط در نظر میگیره و نشون میده. یا میتونید تولرانس رو کم کنید. پس من شیفت رو میگیرم، دکمه سمت راست ماوس رو میزنم، مثلا میذارم 2 متر. این الان با تولرانس 2 متر داره، یعنی به علاوه منهای 2 از اون ارتفاعی که نشون داده داره ارتفاعات رو نمایش میده. اگر دستتون رو کنترل بگیرید و دکمه سمت راست ماوس رو بزنید میتونید یه ارتفاعی رو پیدا کنید. مثلا شما میخواید الان ارتفاع 1750 رو پیدا کنید که فقط تو این نقاط، این نقاط کناری. حالا اجازه بدید من کنترل رو بگیرم و دوباره با دکمه سمت راست ماوس این دفعه مثلا بگم 1710. یه عدد وارد میکنیم. این نقاطی که زرد شده قسمت هایی که ارتفاعات 1710 البته به علاوه منهای تولرانس رو چند گذاشته بودیم؟ 2 متر بود. بله 1710 به علاوه منهای 2 بود. البته شما یه روش دیگه هم میتونید با استفاده از سیستم تیم پوینت ترکینگ، یعنی من اینو روی این کلیک کنم و یه اسکیپ بزنم تا این بره. با این کلید که ابزاری که تیم پوینت ترکینگ هست زیر این ابزار نمایش یا عدم نمایش نقاط، این ابزار رو بزنید سیستم تیم پوینت ترکینگ فعال میشه که میتونید ارتفاع نقاط رو با این ابزار هم نگاه کنید. روی هر کدوم از این نقاط که میرین و زرد میشه این سیستم تیم پوینت ترکینگ فعاله و مختصات نقاط رو داره نشون میده براتون. x y z، شماره نقطه، نام نقطه، رویژن نقطه و اگه کد داشته باشه کد نقطه رو نمایش میده. اولا اجازه بدین من اگه روی این آیتمی که آیتم مشخصه این
اطلاعات. همیشه آیتم اول آیتم مشخص است، در واقع آیتم اصلی هست یا مشخصه اصلی است. روی این آیتم اگر شما کلید شیفت رو بگیرید و دکمه سمت راست ماوس رو بزنید، این اطلاعات بزرگ میشه و اگر کنترل رو بگیرید و دکمه سمت راست ماوس رو بزنید، این اطلاعات کوچیک میشه. در واقع برای خواناتر کردن اجازه بدید من اینا رو یه ذره بزرگ کردم که مشخص‌تر باشه. غیر از این کار شما روی هر کدوم از این آپشن ها میتونید دابل کلیک کنید که باعث حذف اون آپشن میشه. یعنی من الان اگه نخوام ایکس وای رو نشون بدم، روی این دابل کلیک میکنم و روی اینم همینطور. حالا دیگه فقط زد رو نشون میده برام و همونطور گفتم این شماره نقطه است، این نام نقطه است و این رویژن نقطه است. اگه بخوام اون آیتمایی رو که نمایش داده نشدن الان نشون بدم، کافیه که روی این دوباره دابل کلیک کنم. به صورت سویچ عمل میکنه، یعنی الان ایکس وای رو برامون آورد، زد رو در واقع روی این آیتم که دابل کلیک میکنیم به صورت سویچ عمل میکنه برای نمایش و عدم نمایش هر کدوم از این آیتم ها. من میتونم الان اینا رو همه رو آف کنم و دوباره روی این دابل کلیک کنم تا همشون بیاد. الان هم ایکس اومد، هم وای، هم زد. پس بدونید کلا رو هر کدوم از اینا میتونید دابل کلیک کنید برای حذف تک تکشون. روی این که دابل کلیک کنید که مشخصه اصلیه، به صورت سویچ عمل میکنه، یعنی آیتمایی که نمایش داده شده بودن حذف میشن، اونایی که حذف شده بودن دوباره نمایش داده میشن. غیر از این مطلب روی هر کدوم از این آیتم ها اگر شیفت رو بگیرید و کلیک معمولی بکنید با دکمه سمت چپ ماوس، یه باکس با میشه که اگه یه بار دیگه کلیک بکنی این باکس بازتر میشه. البته ببینید مثلا روی این الان من شیفت رو میگیرم و روی این کلیک میکنم، یه بار دیگه هم کلیک میکنم. دقت کنید سریع این کارو نکنید، چون این کارو انجام بدید مثل دابل کلیکه، باعث حذف اون آیتم میشه. پس شیفت رو میگیرید، کلیک و یک کلیک دیگه. این اطلاعاتی که اینجا میاد شما میتونید همینجا ادیت کنید. پس شما مختصات نقطه رو x y z نقطه رو همینجا میتونید ادیت کنید. توی این قسمت حتی اگه شیفت بزنید و کلیک کنید، شما نام در واقع جزء رو، چون شماره که هیچی، شماره تو شماره دیتابیسه، ولی نامش رو مثلا الان فرض کنید من نام این آبجکت رو، نام این نقطه رو همینجا الان میکنم برای مثال 3 تا 5 کاراکتر میتونه نام باشه. به محض که انتر زدم، البته نمیدونم کدوم نقطه بود، بذارید ما یه جایی بریم که نقطه‌اش یه ذره واضح‌تر باشه. مثلا این نقطه، ما روی این نقطه می‌خوایم کار کنیم. یا اصلا بهتره که من اول رویژن این نقطه رو عوض کنم. من میام الان روی این نقطه و همینجا شیفت میکنم، کلیک. البته اجازه بدید من اول روی منوی آپشنز تین ستینگز یام برم و رویژن 1 رو فعال، رویژن 2 رو فعال کنم. حالا ما این نقاط صورتیمون دوباره برگشت. حالا من یه دونه از این نقاط به عنوان نمایش، فرض کنید من این نقطه رو میخوام رویژنش رو عوض کنم. روی این شیفت یک بار کلیک میکنم، یعنی شیفت رو میگیرم و کلیک میکنم، یک کلیک دیگه که این باکس یه ذره بازتر بشه. حالا اینو میذارم ساین 2، انتر که بزنم این نقطه دیگه الان صورتی رنگ شده و راحت میتونم پیداش کنم در این نقاط دیگه. که حالا من میتونم اسم این نقطه رو هم بزنم، فرض کنید همونطور گفتم 3، یه انتر. الان میبینید که نام نقطه در داخل برکت شد 3، اینم که رویژن نقطه است. کد نقطه‌ام عبارتی که بین این دوتا نشسته، یعنی من الان میتونم اینجا وارد کنم برای مثال CC، یه انتر بزنم. پس من کد نقطه، نام نقطه و رویژن نقطه و مختصات نقطه رو به صورت همین که نقطه رو میبینم میتونم عوض کنم. شما مطمئنا این مختصات رو که عوض میکنین، در صورتی که مثلث بندی کرده باشید، خط تراز توپوگرافی هم باشه، اینا تغییر پیدا میکنه اون موقع. این سیستم تیم پوینت ترکینگ که حالا میتونید برای در واقع بررسی ارتفاعات هم توی منطقه از همین سیستم تیم پوینت ترکینگ هم استفاده کنید. من رویژن 1 و 2 رو دوباره غیر فعال کنم، یه ریجنریت هم میکنیم که اونا حذف بشن. خب ما الان این پلتفرممون رو میخوایم برنامه این ارتفاعاتی که اینجا هست، اینا رو در واقع یه سری ارتفاعات بدیم به رؤوس این پلیگونی که اینجا هست.